page which I did make it on. حالا در این ویدیو دوستان عزیز ایمیج را کار میکنیم چرخم به صفحه خود یک ایمیج را بیاریم ایمپورت کنیم. دوستان عزیز یک دانه ایمیج داخل اینمی میسازم من. دوستان نیو میگیرم اسپینت را باز کنیم. دوستان عزیز ایمیج را اینمیج یک دانه ایمیج یک چیز درست کنیم. ببینیم دوستان من شما را زیاد دوست دارم مثلا خاطر قلب کشیم. مثلا اینمی ایمیج است دوستان عزیز چقدر مقبول شد و غیر داخل مای وبسایت اونمو فولدر ذخیره میکنیم دوستان عزیز. باید در یک فولدر باشه تا با راحتی بتانیم ایره اکسس کنیم. ایره فرمت از ایره جی پی جی میگیرم نامشه هم هارت نوشته میکنم هارت اشتباه طرف دگر نکرده باشم ایره سیف کردم. ای جور شد دوستان عزیز. حالا ایره ایمپورت میکنیم به صفحه وی پیج ما. اولا تگ های ضروری را نوشته میکنیم. بخاطر از اینکه دوستان یک ایمیج ایمپورت کنیم از کدام تگ استفاده میکنیم؟ از تگ IMG میره سیو از کنم دوستان. ایمیج این ویب پیج نوشته میکنیم نوشم سیف کردم. اینجا آمد اما اشتباهی که کردم چه بود دوستان عزیز؟ اینجا آل فایلز را انتخاب نکرده بودم. ایمیج این ویب پیج قبلی را دلیت میکنم. یس ویره فرمت از HTML میگیرم آل فایلز هسته ایره سیف کردم دوستان عزیز. حال به شکل ایمیج در آمد ویب پیج در آمد. حالا نامش چی بود؟ ایمیج این ویب پیج ای رو اپین میکنم. حالا یک چیز نیست داخل از این دوستان و دیگه داخل از این حالا یک ایمیج رو میاریم از طریق تگ IMG اینجا سورس نوشته میکنیم. SRC اتریبیوت هسته که لوکیشن ایمیج رو خود رو اینجا وارد میکنیم. مساوی دبل کوتیشن دو دانه دبل کوتیشن نام ایمیج که هارت بود هارت و اکستنشن از این هم JPG بود. خب حالا را چی میکنم؟ یک فاصله میتونم بسته میکنم دوستان عزیز. این اوپنینگ و کلوزینگ تگ و کلوزینگ تگ نداره علایده دوستان عزیز در خود همونم تگ چی میکنیم؟ میره کلوز میکنیم قد یک فارورد سلش باید داشته باشین دوستان عزیز. ای بکوارد سلش هسته و ای فارورد سلش هست. میره حالا سید میکنم و ایره یک رفرش میتونم دوستان. چقدر خوب این دوستان آمد. شما هر ایمیج را خواسته باشین میتونی ایمپورت کنیم اما نخواسته من از ایمیج های شخصی خود استفاده کنم دوستان چون که ایمیج یعنی هیچ یادم نبود که در کجا من ایمیج دارم پیکچر دارم. خب حالا دوستان عزیز دیگه یک اتریبیوت دیگه استفاده میکنیم ما که HTML یعنی ایمیج او چی هست دوستان؟ Alt هست. Alt مساوی Image Not Found. شاید فهمیده باشید منظورم را که چی هست دوستان عزیز. شما وقتی که یک وبسایت داخل میشوین اونجا نوشته میشه داخل بالای ایمیج ایمیج را نشان نمیده میگه که ایمیج Not Found. فهمیدین دوستان عزیز؟ یعنی وقتی که ایمیج ما در ویب پیج موجود نباشه اینمی تکست یک آلترناتیو هسته و جای اونمو چی میکنه نشان میده دوستان. حالا من اینجا ایره سیف کردم اینمی را کنترل ایس دادم رفرش میتونم اما برمه کدام تکست را نشان نمیده دوستان. اگر اینمی ایمیج موجود نباشه حالا من یک حرف اضافی نوشته کردم حالا ایتی یک ایمیج نیسته بنامه هیرت
یارد یاس اول ما ایره سیف کردم اگه ما ایره رفرش بتم ببینید دوستان اونمو تکسته بجای اونمو ایمیش چی میکنه نشون میده ایمیش نات فاند. خب دوستان عزیز ما ایره چیز میکنم یه بسیار مهم است از alt همیشه استفاده میشود در ویب پیش ها در ساختن ویب سایت ها به خاطر لوکیشن از src یا source استفاده کردیم دوستان عزیز و همچنون دیگه اتریبیوت هایی که ما کت ایمیج میتونیم استفاده کنیم اندازه تعیین کردن اندازه ایمیج است. من ایره سیو میکنم سیو کردم رفرش میتونم دوستان چقدر کلان است این ببینین من اندازه ویب براوزر ویب پیج را 100% میگیرم چقدر کلان میه بیخی سفر بیخی مکمل میگیره دوستان. من از هایت استفاده میکنم اینجا میگم 100 px باشه پیکسل و ویده ازی هم 100 px باشه پیکسل یعنی دو نوع اندازه گیری ما میتونیم تعیین کنیم فیصدی یا پرسنتیج یا px یا پیکسل دوستان عزیز. من رسیف کردم و ایران رفرش میتونم ببینید دوستان عزیز ای اندازه ایش 100 پیکسل گرفت فهمیدین؟ دوستان عزیز یک اتریبیوت دیگه هم هسته به نام باردر که باردر هم میتونیم در ایمیج خود داشته باشیم در اطراف ایمیج و چی رقم نوشته میشه باردر باید فاصله داشته باشه که در ولیوی اتریبیوت قبلی باردر داخل دابل کوتیشن 4 px یا سیف کردم ببینیم که باردر کلان میشه یا ایمیج او نه دیده میشه ایمیج 4 px گرفتم. اگر من ایره زیادتر بگیرم مثلا 24 ببینید این دوستان عزیز چقدر دبل شد باردر عزیز. خب دوستان عزیز درس ما همین بود در این ویدیو هم امیدوار هستم یک چیزی را از این ویدیو هم یاد گرفته باشید. کدام سوال مشکل داشتید حتما با ما شریک بسازید در یوتیوب ما و کانال دانشگاه را سابسکرایب کنید و ما را حمایت نمایید. وقت شما خوش موفق باشید خدا نگهدار.